14 اپریل در شهر پنجکند اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مؤسسه تومکتبی معرفت پرور را افتتاح کردند. انشاءات صاحب معارف در زمینه دستگیری حکومت مملکت در سمت فعالیت بخش خصوصی از طرف صاحب کار معظم خان انصاری ساخته شده است. بنا از 3 آشیانه عبارت بوده، مساحت عمومی آن 2400 متر مربع را تشکیل می‌دهد. در مجموع در کودکستان 400 نفر نورس به تعلیم و تربیه فرا گرفته می‌شوند. امروز از طرف پیشوای معظم ملت اساسگذار صلح و وحدت ملی محترم جناب عالی امامعلی رحمان باغچه نو با نام معرفت پرور افتتاح گردید که این برای پیشروی دانش کودکان نورسان سهم خود را میرساند. امروز در این کودکستان کودکان میتوانند زبانهای خارجی اینچنین علمهای دقیق را آموزند. در سالهای پیش چنین باغچه‌ای که باغچه زمانوی عرض هستی نمیکرد، این باری اول است که باغچه زمانوی با یک صفت بلند و آموزش زبانهای خارجی برای کودکان با فعالیت آغاز کرد. چنین باغچه زمانوی برای کودکان و برای ما کارمندان مهیا گشت. ما خیلی خرسندیم و از همین استفاده برده نسل نورس را در روحیه وطن پرستی، مهنت پرستی، خلق شناسی تربیه نموده سطح دانش کودکان را بلند میگردانیم. مؤسسه تومکتبی معرفت پرور از سینفخانه های مجهز رسامی، موسیقی، رقص، زبان آموزی و تالار برای ورزش عبارت می باشد. با نظرداشت شرایط مساعد تعلیم در مجموع 13 گروه کودکان به تربیه فرا گرفته می شوند. بنیاد کودکستان برای عملی شوی یکی از هدف های اساسی حکومت جمهوری تاجیکستان فراگیری بیشتر به تعلیم تومکتبی مساعدت می کند. در مؤسسه تومکتبی معرفت پرور 40 نفر ساکنان محلی با جای کاری دائمی تامین شدند. در شهر بنجکند با دستگیری های بی‌واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اساسگذار صلح و وحدت ملی محترم امامعلی رحمان چنین یک باغچه بارهوای برای مربیان و برای کودکستان های برای کودکان شهر گشوده شد. ما مربیان از این خیلی خرسندیم. می‌خواهیم که در آینده با کودکان درباره خلق آموزی و وطن دوستی صلح و ثبات کودکان را تربیه نماییم. پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان تدریجان از بهترشوی امکانیت ها برای تحصیل در مؤسسه های تامکتبی، میانه عمومی و عالی تعلیمی یادآور شده، کارمندان صاحب معارف را برای تعلیم و تربیه درست نسل نورس در روحیه خشتنشناسی و آموزش علم های معاصر هدایت کردند. تعلیم در مؤسسه تومکتبی با زبانهای تاجیکی، روسی و انگلیسی براه مونده شده است. شرایط مساعد فراهم گردیده که با استانداردهای بین المللی تعلیم مطابق می باشد، امکان می دهد که کودکان شروع از دوران یکمی تحصیل با برتری ها به آموزش فرا گرفته شوند. همزمان منبع دانشجویان دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکند تجربه آموزی خود را در همین جای می گذرانند. طبق دستور سپارش های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت هنگام سفری قبلی نشان بخشیده به 30 سالگی استقلال جمهوری تاجیکستان و 5500 سالی سرزم بوستون تصمیم گرفتیم که در یک مدت کوتاه‌تر مؤسسه تعلیمی تومکتبی رو به استفاده دهیم. مؤسسه تعلیمی تومکتبی در برابر فراگیری کودکان برای تعلیم در برابر این برای آموده کردن یعنی که بعضی تجربه آموزی دانشجویان دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکند خدمت خود را میرساند و به همین خاطر اون نوآوری هایی که در باغچه ما به نظر میرسد پیش از همه در برابر فراگیری کودکان آنها به جلب کرده میشن از روی خواهش خود به آموزش زبانهای خارجی و چند نمودی هنرهایی که ما در نظر گرفته هستیم از جمله هنرهای رسامی، دوزندگی و دیگر هنرها رو ما به نظر گرفته هستیم. کودکان خیلی پیشرفته هستند برای فراگیری آموزش رشته های هم اینفرماسیونی، هم تعلیمی سیستم تکنولوژی، هم فراگیری دیگر
رشتهایی که در بر گرفته است میتوانند که کودکان میتوانند که هرچی بیشتر و زودتر در اینجا معلومات های ضرور رو از خود کنند. امروز ما والدان شهر پنجکن خرسند و سرفراز از آن هستیم که چنین کودکستانی زمانوی درهای خود را برای کودکان ما باز کردند. این کودکستان با طلبات های زمان معاصر و جوابگو بوده، کودکان ما می توانند از سن خردسالی به آموزش زبان های خارجی، فن های دقیق و ریاضی فرا گرفته شوند. با نظردوش نقش اساسی داشتن سوهای معارف در رشد منبعده مملکت، امروز هدف به آن روانه کرده شده است که همین گونه تدریجان شرایط برای تعلیم و تربیه به طلبات زمان مطابق گردانیده شود و نسل نورس دانشمند و در روحیه خشتنشناسی به کمال رسند.